سلام دوستان نازنین، فکت هستم و در این ویدیو با یک مطلب دیگر در کنار شما هستم. امیدوارم در صورت مفید بودن مطالب ویدیوهای من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و با بیان نظرات خود من را در مسیر حقیقت جویی همراهی بفرمایید. 3 موج از داوطلبان و زمین جدید. برای بهتر بیان شدن این موضوع از مطالب کتاب قانون عشق و فرکانس شگفت‌انگیز آن اثر جاسم هوین استفاده می‌کنم. در طول این قرن الگوهای مختلفی از بشریت به دنیا آمدند و هر مدل هدف خاص خود را داشتند. کودکان لوتوس، کودکان نیلی و کودکان کریستالی. بچه‌های لوتوس، بچه‌هایی که با اشتیاق فراوان با آرامش درونی و بیرونی به این دنیا آمدند و آنها با توسل به عرفان شرقی کار خود را آغاز می‌کنند. مأموریت آنها این بود که معجزه‌گران باشند و پایه و اساس هزاره جدیدی از یک همزیستی مسالمت‌آمیز و حساس را رقم بزنند و نمونه‌ای روشن از استادانی باشند که می‌توانند برای رسیدن به خوشبختی در دنیای ما وجود داشته باشند. بچه‌های نیلی آمدند تا سیستم ما را تغییر دهند و بگویند همه چیز می‌تواند در اینجا کمی بهتر عمل کند. استانداردهای من بالاتر از این است و نیازهای من برآورده نمی‌شود. آنها بسیار خلاق و حساس هستند و می‌خواهند که به آنها گوش داده شود و از آنها خواسته شود که اصلاحاتی در سیستم‌های آموزشی و اجتماعی ما انجام دهند. زیرا آنها به عنوان عواملی برای ایجاد تغییر استفاده می‌شوند. کودکان کریستال کودکانی هستند که با طبیعت خود بیدار می‌شوند. غالباً عاری از عدم تعادل کارما هستند. آنها انسان دوست، حیوان دوست و زمین دوست هستند. انتخاب رژیم‌های غذایی سبک بخشی از زندگی آنهاست. بسیاری از آنها نمونه‌های از قدرت عشق بی‌قید و شرط هستند. نقش آنها تکمیل کار کودکان نیلی است که سیستم‌ها را تغییر داده و استانداردها را دوباره تنظیم می‌کنند. کودکان کریستال نمونه‌های الهام بخش از عشق در عمل هستند. در ادامه برای بهتر توصیف شدن این 3 موج به بخش‌هایی از کتاب 3 موج داوطلبان و زمین جدید اثر درایس کنون اشاره خواهم کرد که الهام بخش نسل‌هایی از موجودات روحانی است که داوطلب شدند در این زمان برای کمک به بشریت و سیاره زمین به زمین بیایند. جاسم هوین میگوید تحقیقات من در زمینه هیپنوتیزم مرا به سفرهای غیرقابل تصوری در طول زمان و مکان سوق داده است تا تاریخ گذشته و امکانات آینده را بررسی کنم. وقتی اولین بار تحقیقات خود را از طریق زندگی درمانی گذشته شروع کردم، فکر کردم فقط افرادی را پیدا خواهم کرد که زندگی بر روی کره زمین را به خاطر می‌آورند. با پیشرفت کار اطلاعات زیادی درباره آغاز زندگی در زمین به من داده شد. به من گفته شد ما در حال ورود به دنیای جدیدی هستیم. بعد جدیدی که در آن از این اطلاعات قدردانی و استفاده خواهد شد. در حین تحقیق من درباره همه چیزهایی که از انرژی تشکیل شده‌اند شنیدم. شکل و فرم فقط با فرکانس و لرزش مشخص می شود. انرژی هرگز نمی میرد، فقط تغییر می کند. به من گفته شد که زمین لرزش و فرکانس خود را تغییر می دهد و آماده می شود تا به ابعاد جدید ورود کند. ابعاد بیشماری در اطراف ما همیشه وجود دارند. ما نمی توانیم آنها را ببینیم زیرا ارتعاشات آنها سرعت می یابد. آنها برای چشم ما نامرئی می شوند. برای ما مهمه که اطلاعات بیشتری در مورد این تغییر به یک بعد جدید رو بدونیم زیرا اکنون در وسط آن قرار داریم و اوج آن به زودی فرا میرسه. زمین مدرسه‌ایه که ما در آن شرکت میکنیم و درس میآموزیم، اما دوستان این تنها مدرسه‌ای نیست که ما در آن شرکت داشتیم. ما در سیارات دیگر و در ابعاد دیگر زندگی کردیم. ما کارهای بسیاری انجام دادیم که حتی نمیتونیم تصورش کنیم. بسیاری از افراد دلیلی برای ورود به تراکم زمین نداشتن. آنها داوطلبانه برای کمک به زمین و زمینی‌ها در این زمان آمدند. جاسم هوین میگوید من با 3 موج از این روح‌های جدید که روی زمین زندگی کردن مواجه شدم. آنها در این زمان آمدن برای کمک زیرا بیشتر افراد در کارما دچار حبس شدند و پیشرفت نمی‌کنند. آنها دیدگاه خود را برای زندگی در زمین از دست دادند. او در ادامه میگه در اوایل کارم فکر میکردم غیر ممکنه که شخصی بتونه اولین زندگی خودش رو در سیاره زمین در زمان کنونی ما تجربه کنه. این باید یک روند تدریجی باشه. گذر از اشکال مختلف زندگی قبل از انسان شدن. هوا، سنگ، خاک، گیاه، حیوان و سرانجام انسان. جاسم هوین در ادامه میگه من فکر کردم که وقتی یک روح تصمیم گرفت آماده تلاش برای زندگی به عنوان یک انسان بشه در یک جامعه بدوی قرار میگیره. بنابراین میتونه آروم آروم خودش رو با محیط تنظیم کنه.
من فکر کردم که هرگز با تمام انرژی پر هرج و مرج خود هرگز نمیتونه ناگهان وارد جامعه مدرن و هولناک بشه. اما بعد از اون متوجه شدم بعضی از روح‌ها برای بار اولی که وارد زمین میشن. برای درک کامل این نظریه لازمه که ابتدا برگردیم به بذر نسل بشر، اینکه چگونه زندگی در زمین آغاز شد. برای درک اینکه چرا این سه موج داوطلب در این زمان به وجود آمده، اما باید به آغاز بازگردیم. آغاز زندگی در دنیای ما. چندی پیش زندگی در زمین وجود نداشت. آتشفشان‌های زیادی وجود داشتن و جو پر از آمونیاک بود. برای شروع زندگی این سیاره باید تغییر میکرد. شوراهایی وجود دارند که قوانین و مقررات را برای ایجاد زندگی در سراسر جهان وضع میکنند. شوراهایی در مورد منظومه شمسی، شوراها بر روی کهکشان و شوراهای مربوط به جهان وجود دارند. این یک سیستم است. این موجودات بعدهای بالاتر در سراسر جهان به دنبال سیارات مناسب برای زندگی میروند. آنها میگویند وقتی سیاره‌ای به جایی برسد که بتواند زندگی را حفظ کند، یک اتفاق بسیار مهم در تاریخ آن سیاره است. سپس به آن منشور زندگی داده می شود و به گروه‌های مختلف فرازمینی یا موجودات بعدهای بالاتر این وظیفه داده می شود که بروند و زندگی را در آن سیاره آغاز کنند. این به هیچ وجه وجود خدا را انکار نمی کند دوستان. این موجودات ابتدا ارگانیسم‌های تک سلولی را به وجود می آورند تا آنها را تقسیم و به موجودات چند سلولی تبدیل کنند. بعد از اینکه سیاره‌ای رو به وجود آوردن، هر از چندگاهی به اون سیاره سر میزنن و اون سلولا رو بررسی میکنن. اغلب سلولا زنده نمیمونن و سیاره دوباره بیجون میشه. بنابراین این کار رو مدام ادامه میدن. با گذشت زمان این کار رو بر روی زمین کردن و بعد از مدتی گیاهان شروع به شکل‌گیری کردن. با شروع زندگی آنها دوباره برای بازدید و مراقبت از آن برگشتن. آنها اقیانوس‌ها رو درست کردن، هوا رو تمیز کردن تا اشکال مختلف زندگی به وجود آید. سرانجام موجودات بالاتر شروع به ایجاد یک موجود هوشمند کردند. این در هر سیاره اتفاق افتاده است. این یک شکل زندگی است. حال برای ایجاد یک موجود هوشمند آنها باید حیواناتی را با مغز به اندازه کافی بزرگ که توانایی یادگیری داشته باشه رو به وجود می آوردند. به همین دلیل آنها میمون را انتخاب کردند. برخی از مردم با این موافق نیستند، اما حقیقت اینه که ما 98% در نظر ژنتیکی با این حیوان سازگار هستیم. ما می توانیم به یک میمون خون بدهیم. اما حتی در این صورت هم ایجاد انسان نیاز به دستکاری ژنتیکی داشت. تکامل ما پرش نسل هاست. این اتفاق تصادفی رخ نداده است. با گذشت زمان هر وقت لازم بود چیزی به انسان داده شود، این موجودات با انسان ها زندگی کردند و آنچه را که لازم داشتن به آنها دادند. هر فرهنگی در جهان دارای افسانه است و در تمام افسانه های جهان این موجودات از آسمان می آیند. وقتی موجودی هوشمند در زمین ایجاد شد، شورا تصمیم گرفت که اراده آزاد به ما بدهد و ببیند که ما با آن چه می‌کنیم. البته سیاراتی وجود دارند که اراده آزاد در آن وجود ندارد. آنها نمی‌توانند در توسعه یک گونه هوشمند دخالت کنند. آنها می‌توانند با آموزش به ما و دادن دانش به ما کمک کنند. اما آنها نمی‌توانند مداخله کنند. آنچه ما انجام می‌دهیم با اراده آزاد ما هست. بارها ما هدیه آنها را گرفته‌ایم و از آن برای چیزهای منفی یا مخرب استفاده کردیم. تنها استثناء این قاعده این است که به مرحله توسعه برسیم و بخوایم جهان رو نابود کنیم. این امر نمیتونه مجاز باشه، زیرا این امر در سراسر کهکشان بازتاب خواهد داشت و باعث اختلال در بسیاری از سیارات و حتی زندگی در ابعاد بالاتر خواهد شد. ما قرار بود یک گونه کامل باشیم که هرگز بیمار نشود و تا زمانی که می‌خواستیم زندگی کنیم. زمین قرار بود مانند باغ عدن مکان عالی باشه، اما اتفاق غیر منتظره رخ داد و کل نقشه رو تغییر داد. هنگامی که زندگی به خوبی توسعه پیدا کرده بود، یک شهاب سنگ به زمین برخورد کرد و باکتری‌هایی را ایجاد کرد که باعث بیماری شدند. این اولین بار بود که بیماری به کره زمین معرفی شد. سوال این بود که آیا شورا همه چیز را از بین میبرد و دوباره شروع میکند یا اجازه میدهد زندگی ادامه یابد؟ شورا تصمیم گرفت که اجازه دهد زندگی بر روی زمین به جلو برود. این موجودات بعدهای بالاتر از دور به تکامل ما توجه میکردند، اما اتفاقی در سال 1945 رخ داد که واقعا توجه آنها را جلب کرد: انفجار بمب اتمی در پایان جنگ جهانی دوم. ما قرار نبود در آن مرحله تکامل خود قدرت اتمی داشته باشیم. آنها می‌دانستند که ما قادر نخواهیم بود آن را کنترل کنیم و ما از آن برای تخریب استفاده خواهیم کرد. هنگامی که قرار بود قدرت اتمی به خط زمانی ما وارد شود، قرار بود از آن برای کارهای خوب استفاده کنیم. در این زمان، یعنی در اواخر دهه 1940 و آغاز دهه 1950، مطالبی درباره یوفو هم شروع شد و به گوش رسید.
موجودات بعدهای بالاتر به شورا برگشتند و از آنها پرسیدند که چه کاری باید انجام دهند، زیرا اجازه دخالت در اراده آزاد بشر را ندارند. در این زمان است که شورا آنچه که من فکر می‌کنم طرحی درخشان است را ارائه دادند. آنها گفتند ما نمی‌توانیم از بیرون مداخله کنیم، اما اگر داخل کمک کنیم شاید بشود. اکثر مردم روی زمین در چرخه تناسخ و چرخه کارما گرفتار شدند و دوباره مرتباً همان اشتباه را انجام میدن. ما قرار است در حال تکامل باشیم، اما اینطور نیست. این دلیل بود که عیسی و سایر پیامبران بزرگ به زمین آمدند که به مردم بیاموزند که چگونه چرخه کارما بیرون بیایند برای کمک به بشریت، برای تکامل. اما بارها ما همان اشتباهات را انجام دادیم. ایجاد جنگ و خشونت بسیار. وقتی مردم روی زمین نمیتوانستند خود را نجات دهند، چگونه میتوانند به زمین کمک کنند؟ پس به روح‌های خالصی که قبلا هرگز در زمین نبودند و در چرخه کارما گرفتار نشده بودند احتیاج بود. جاسپوی میگه در 5 سال گذشته روح‌های بیشتری پیدا کردم که مستقیما جانب خدا آمدند یا قبلا در سیاره دیگری بودند. اکنون ده‌ها هزار نفر از این روح‌های جدید در سرتاسر جهان وجود دارند و موجودات بعدهای بالاتر گفتند که دیگر نگران از بین رفتن زمین نیستند. آنها میگویند ما سرانجام تعادل را ایجاد می‌کنیم. ما می‌خواهیم جهان را نجات دهیم. 3 موج از داوطلبان به 3 دسته کودکان تقسیم شدند و به زمین آمدند. موج اول این روح‌ها در اواخر دهه 50 تا اوایل دهه 70 پس از انداختن بمب در اواخر دهه 40 به زمین آمدند. آنها خشونت و زشتی در این جهان را دوست ندارند و می‌خواهند به خانه بازگردند، حتی اگر آنها هیچ آگاهی نداشته باشند که چرا اینجا هستند و کجا آمدند. احساسات آنها را مختل می‌کند و حتی آنها را فرج می‌کند، مخصوصا موارد قدرتمندی مانند عصبانیت و نفرت. آنها به صلح و عشق عادت دارند. این همون چیزیه که اونا تجربهش کردن. شاید به نظر برسه این افراد زندگی خوبی در این جهان داشته باشن، خانواده دوست داشتنی داشته باشن و شغل خوبی داشته باشن، اما بسیار آنها سعی در خودکشی دارن. به نظر میرسه هیچ دلیل منطقی وجود نداره، اما آنها بسیار ناراضی هستن و نمیخوان اینجا باشن. موج دوم در اواخر دهه 70 تا 90 به زمین اومده. آنها خیلی راحت‌تر زندگی میکنن. آنها معمولا در کمک به دیگران پیش قدم هستند. آنها با یک انرژی منحصر به فرد وارد شدن که دیگران را بسیار تحت تاثیر قرار میدن. صرفاً با یک پیاده‌روی ساده در یک مرکز شلوغ یا فروشگاه مواد غذایی، انرژی آنها روی بقیه افراد که در تماس با آنها هستند تاثیر میگذاره. این بسیار قویه. البته این کار ناگهانه است و اونا از این کار اطلاعی ندارن. بسیاری از آنها برای جلوگیری از ارتباط با دیگران در خانه میمانند، حتی در خانه‌هایشان کار میکنند. بسیاری از موج اول و دوم نمیخوان بچه دار شوند. آنها به طور ناخودآگاه درک میکنن که کودکان کارما رو ایجاد میکنن و نمیخوان چیزی در اینجا با آنها ارتباط برقرار کنن. آنها فقط میخوان کار خود را انجام بدن و از اینجا خارج بشن. بسیاری از آنها ازدواج نمیکنن مگر اینکه آنها به اندازه کافی خوش شانس باشن که هم نوع خودشون رو پیدا کنن. موج سوم کودکان جدید هستند که بسیاری از آنها اکنون در نوجوانی هستند. آنها با تمام دانش مورد نیاز اما در سطح ناخودآگاه خودشون وارد زمین شدن. همونطور که در مقاله فلش بزرگ خورشیدی قبلا توضیح دادم، زمین و هر آنچه که در آن هست برای ورود به بعد جدید بایستی تغییر کنه و این تغییر شامل دی ان ای در انسان ها میشه. اما دی ان ای کودکان جدید قبلا تغییر کرده و آنها آماده هستند تا با مشکل کم یا بدون مشکل وارد بعد جدید شن. البته بسیاری از این کودکان توسط مدرسه اشتباه درک میشن و متاسفانه داروهای درمانی بهشون میدن. یک گزارش پزشکی اخیراً اعلام کرده که 100 میلیون کودک در جهان به ADHD یا همون بیش فعالی تشخیص داده شدن و ریتالین و سایر داروها رو مصرف میکنن. هیچ مشکلی در این کودک‌ها وجود نداره. آنها فقط پیشرفته‌تر هستن و با فرکانس دیگری کار میکنن. آنها بسیار باهوش هستن. این گروه امید جهان نامیده میشن. برخی از این کودکان تنها 9 یا 10 سال سن دارن. من همیشه به این تئوری اعتقاد داشتم که افزایش ولادت‌ها همیشه به دنبال یک جنگ یا یک فاجعه‌ای صورت میگیره که در آن افراد زیادی کشته میشوند، که به عنوان روشی برای جایگزینی و تنظیم جمعیت است و شاید به دست گروهی برای پیچیده‌تر کردن چرخه تناسخ. اما نظریه دیگر میتواند آن باشد که بسیاری از داوطلبان میخواهند وارد شوند. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من تماشا بفرمایید.
سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.